أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در پایان خطبه جمعه گذشته چند اقتباسات از حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیان کرده بودم. امروز در این باره چند اقتباسات دیگر از حضرت مسیح موعود علیه السلام ارائه می کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند بدون شک ابوبکر صدیق و عمر فاروق رهبران قافله‌ای بودند که در راه خدا بر قله‌های بلند فتح کردند، مردم شهرها و روستاها را به سوی حقیقت فراخواندند تا اینکه پیام به دور دست ها رسید. ثمرات اسلام در هر دو خلافتشان شکوفا شدند و فضا پر از عطر آنها شد و اسلام به پیروزی های بزرگی دست یافت. اسلام در عصر صدیق اکبر در معرض انواع آزمایشات قرار گرفته بود و ممکن بود امواج هجوم ها و حملات شدید قرار بگیرد. خداوند به راستی ابوبکر را نجات داد و گنج گم شده و مدفون را آشکار کرده. بدین ترتیب اسلام از یک حالت آسیب پذیر به یک حالت قدرتمند بازگشت. اگر انصافاً باید قدردان این پشتیبان باشیم و به مخالفان او توجه نکنیم، به کسی که پشتیبان رهبر و مولای شما بوده و دین و خانه شما را حفظ کرده و در راه خدا به خیر و صلاح شما بدون چشم داشته اجر و ثواب نگه داشته است پشت نکنید. شگفت آور است که چگونه کسی میتواند مقام و مرتبه ابوبکر را انکار بکند. حقیقت این است که صفات درخشان او مانند خورشید درخشان می درخشند. هر مؤمنی از محصولی که به دست او کاشته شده درو می کند و از دانش آموخته او بهره ور می شود. او با دادن قرآن به ما و ایجاد آرامش و امنیت در دنیای ما ایمان ما را حفظ کرده است. هر کس این را انکار بکند دروغگوست و در نهایت نابود می شود و شیطان هم نشین اوست. می‌فرمایند کسانی که در مقام حقیقی او سردرگم می‌شوند مرتکب خطای عمدی شده‌اند، زیرا در جای آب فراوان خشکسالی می‌بینند، در خشم خود به شرافتمندان دشنام داده‌اند. می‌فرمایند شخصیت صدیق ترکیبی از امید و خوف، دلهره و اشتیاق، همدردی و محبت بود. فطرت او از نظر اخلاص و وفا کامل بود و کاملا به سوی حق تعالی کشیده شده بود. او از منیت و همه امیال نفسانی خالی بود. او در بالاترین درجه وقف خدا بود. هر کاری که کرد برای اصلاح و رفاه مؤمنان بود. او از اتهام ایجاد
آسیب یا غم آن دو که برخی به او نسبت میدهند بی گناه بود. بنابراین روی درگیری های داخلی تمرکز نکنید و به دید مثبت به آنها نگاه کنید. فکر کن که این مرد برای رضای خدا، برای ثروتمند کردن پسران و دختران خود هیچ اولویتی به آنها نداده و برای آنها مناصب عالی قرار نداده است. او از این دنیا فقط به دنبال نیازهای اولیه خود بود. چگونه گمان میکنی که چنین شخصی به خاندان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ظلم کرده باشد؟ سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند صدیق را رحمت کند که اسلام را زنده کرد و کافران را پایان داد و فضایلش را تا روز قیامت ماندگار کرد. او متمایل به اشک ریختن بود و از نیکوکاران بود. مناجات میکرد و دعا میکرد و برای خدا سجده میکرد و گریه میکرد و در آستان او خضوع میکرد. از درگاه خدا بیرون نمیرفت و همیشه مشتاق نماز در سجده بود. هنگام تلاوت قرآن گریه میکرد. او به دون شک مایه افتخار اسلام و پیامبران بود. ذات او شباهت زیادی به ذات بهترین خلق حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم داشت. او از اولین کسانی بود که از عطر نبوت بهره‌مند شد و شاهد احیای بزرگ مردگانی بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آورده بودند که شبیه به قیامت بود. او از پیشتازانی بود که جامعه های کثیف جمعی را کنار زد و لباس های پاک را جایگزین آن کرد. بسیاری از صفات او مانند صفات پیامبران بود. او حضرت ابوبکر تنها صحابی اند که در قرآن کریم به صراحت از او یاد شده است. هر گونه کنایه از دیگران در حدس و گمان است که هیچ فایده‌ای بر حق ندارد و حق طلبان را راضی نمی کند. هر که از او کینه بیورزد میان خود و حق رخنه ایجاد می کند تا زمانی که به سوی امیرالمؤمنین بازگردد و از میان نخواهد رفت. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند و اما صدیق همواره در طلب علو درجات خدا و نظر به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود. پس سزاوارترین صفات نبوت و شایسته ترین جانشینی برای بهترین انسان ها بود. او با رهبر خود یکی بود و همیشه با او همسو بود. او در تمام اخلاق والای خود در سیر و سلوک و ترک معاشرات و امیال و امیال نفسانی مظهر مولای خود بود، آنقدر که حتی در هنگام حمله شیرها و نیزه ها تزلزل نکرد. او هرگز در برابر هیچ مصیبت، ارعاب، سرزنش یا اهانتی تزلزل نکرد. جوهره روح او صداقت و پاکی، استواری و درستکاری بود، به گونه‌ای که حتی اگر همه دنیا مرتد شوند اهمیتی نمیداد، به عقب بر نمیگشت، بلکه به پیشروی ادامه میداد. به همین جهت خداوند پس از ذکر انبیا بلا فاصله از صدیقین یاد کرده است، چنان که فرموده است فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء و الصالحین و حسن اولئک رفیقا. آنها کسانی هستند که خداوند بر آن نعمت داده است، یعنی پیامبران و صدیقان و شهدا و صالحان. در این آیه به حضرت ابوبکر و برتری ایشان بر دیگران اشاره شده است،
زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم هیچ صحابی را جز ابوبکر صادق نخواندند و برای برجسته ساختن این امر فرمودند مقام رفیع او در این مورد تأمل کنید، مانند کسانی که عادت دارند تأمل کنند در این آیه جویندگان حقیقت می توانند درباره مقام‌های تعالی معنوی و افراد متعلق به آنها اصل را بیابند. وقتی در این آیه تأمل کردم دریافتم که این آیه بزرگترین گواه بر کمال صدیق است. در این آیه رازی عمیق بر هر جوینده حق نازل شده است. حضرت ابوبکر رضی الله عنه توسط رسول خدا صلی الله علیه وسلم نامیده شدند و قرآن در این آیه پیوند داده است. راستگویان به پیامبران چنان که برای صاحبان بصیرت آشکار است. هیچ صحابی دیگری را نمیتوانیم پیدا بکنیم که به این عنوان عطا شده باشد یا به روشی مشابه خطاب شده باشد. این نشان دهنده برتری صدیق است که این لقب بلا فاصله بعد از پیامبران ذکر شده است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند ابن خلدون می گوید هنگامی که بیماری پیامبر اکرم صلی الله علیه و وسلم وقیم شد و آن حضرت به حالت بیهوشی افتادند، زنان و سایر اعضای خانواده او مانند عباس و علی گرد او جمع شدند. پس از آن که وقت نماز فرا رسید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند به ابوبکر بگو که مردم را به نماز امامت کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 3 چیز را در وصیت خود می فرمایند: به غیر از در مسجد ابوبکر همه درهای دیگر بسته شوند، زیرا من در میان اصحاب هیچ را برتر از ابوبکر نیافتم. سپس آن حضرت می فرمایند ابن خلدون می نویسد هنگامی که ابوبکر وارد اتاقی شده که جنازه رسول خدا صلی الله علیه و سلم در آن گذاشته شده بود، صورتش را باز کرد و پیشانی او را بوسید و گفت مادر و پدرم فدای تو شوند. مرگی را که خداوند برایت مقرر داشته چشیده ای و هرگز مرگ را نخواهی چشید. حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می‌دهند به نقل از ابن خلدون یکی از نعمت‌هایی که خداوند به حضرت ابوبکر در نزدیکی کاملشان به پیامبر اکرم ارزانی داشت این بود که حضرت را در همان تابوتی حمل کردند که آن حضرت را حمل می‌کردند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و قبر او را مانند قبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تمیز کردند و اصحاب قبر او را در کنار قبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرار دادند و سرش را با کتف هم سطح پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آخرین سخنی که به زبان آوردن این بود: مرگ در حال مسلمانی به سراغم بیاید و مرا به صالحان ملحق کن. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند ابوبکر فردی نابغه و خداپسند بود. نور اسلام را پس از آن که ظلمت در بر گرفت آشکار ساخت. او تمام تلاش خود را برای به چالش کشیدن کسانی که اسلام را ترک کردند و برای مبارزه با کسانی که حقیقت را انکار کردند انجام داد. از طرفی با کسانی که وارد دامن اون می شدند با شفقت رأفت برخورد کرد. او برای گسترش اسلام مشکلات زیادی را متحمل شد. او به بشر گنجی گرانبها و بی همتا داد. اعراب را به صلابت رهبری می کرد و ادب و آداب در بردن و آشامیدن و مجالس را به آنها آموخت. راههای فضیلت را به آنها نشان داد و در جنگ ها شجاعت و شور را در آنها القا کرد. او با وجود مشاهده حالت ناامیدی اطرافیان به میدان جنگ رفت و هر مجادله‌ای را به چالش کشید و مانند ضعیفان تردید نشد. در هر امتحان و آزمایشی ثابت کرد که از کوه رزوه کوهی از کوه رزوا کوهی در مدینه استوارتر است. او هر کس را که به دروغ
ادعای پیامبری می کرد نابود کرد. او به خاطر خدای متعال از هوس‌های دنیا دست کشید. تنها چیزی که او را خوشنود می کرد اقامه کلام اسلام و پیروی از خیرالانام بود. پس به حافظ دین خود چنگ بزنید و ایرادات و شبهات خود را کنار بگذارید. فرمودند من این را از روی میل خودم یا به تقلید از اجدادم نمیگویم، بلکه این موضوع تا آنجایی که به یادم میآورم مرا مجذوب خود کرده است و مدتها تصمیم گرفته بودم که تمام جنبه های آن را به طور کامل بررسی بکنم و عمیقاً در مورد آن فکر بکنم. فرمودند بنابراین من مشتاق بودم که تمام اطلاعات را جستجو بکنم و در مورد هر حساب به معتبر در مورد این موضوع جویا شوم. من صدیق را راستگو یافتم، همانطور که پس از تحقیقاتم برایم روشن شد، چون او را پیشوای امامان و چراغ دین و امت یافتم. به او چنگ زدم و وارد قلعه او شدم. رحمت پروردگارم را با محبت به صالحان جلب کردم. خداوند رحمان مرا مورد رحمت خود قرار داد و به من پناه داد و به من کمک کرد و مرا پرورش داد و از ارجمندان قرار داد. او مرا از رحمت خود مصلحی انکار مسیح موعود و از کسانی که با سخنرانی خود برکت می‌دهد قرار داد. او غم و اندوه را از من دور کرد و چیزی را به من داد که هرگز به هیچ کس در جهان داده نشده بود. همه اینها به برکت پیروی از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و محبت به قرب الهی است. خداوند به بهترین رسولان و خاتم الانبیا محمد که بهترین مردم است درود بفرست و رستگار کن. به خدا سوگند ابوبکر در حرمین شریفین و در قبرها هم نشین پیامبر اکرم بود. در اینجا اولا به قبر غاری که در آن خود را گویی مرده پنهان کرده است و ثانیاً به قبری که در مدینه است و در مجاورات قبر خیرالبریه است اشاره میکنم. بهترین خلقت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم. پس اگر اهل تفکر هستی به مقام صدیق بیندیشید. خداوند او و خلافتش را در قرآن ستوده و او را به بهترین وجه ستوده است. شکی نیست که او مورد قبول و محبوب خداوند است. احمق کسی است که از مقام خود بیزار باشد. نجاستی که اسلام را آلوده کرده بود با خلافت او از بین رفت. سعادت مسلمانان به واسطه رحمت او کامل شد. اگر صدیق دوست بهترین انسان ها نبود، ستون اسلام فرو می ریخت. او اسلام را مانند فردی ضعیف، بیمار و لاغر و به سختی در حواس خود یافت. پس قیام کرده تا زیبایی و شکوه آن را به شیوه استادانه بازگرداند و در احیای اسلام گم شده شتافت تا چابکی بدن خود را باز یابد. گونه هایش، جذابیت زیبایی و شیرینی آب پاکش، همه اینها به خاطر حقایق این بنده صادق خدا بود. او دشمن را شکست داد و اوضاع را برگرداند. او هرگز برای این کار به دنبال پاداشی نبود. پاداش او فقط با خدا بود. هیچ روز و شبی بر او طلوع نمی کرد مگر اینکه به این خدمت مشغول بود. او بقایای شکسته را بازسازی کرد، رنجها را متوقف کرد و از زمین محافظت کرد. پیروزی همیشه به لطف و رحمت خداوند از آن اون بود. اکنون به توکل بر خدای یگانه دلیلی می آورم تا به شما نشان بدهم که حضرت ابوبکر چگونه فتنه های وحشتناک و مصیبت های خطرناک را پایان داد و چگونه به جنگ افروزان پایان داد. باطن پنهان او برای همگان آشکار شد تا از طریق اعمال او ببینند و اعمال او گواه ویژگی های عالی او بود. خداوند او را در این امر با بهترین پاداش بدهد و او را با پرهیزگارترین مردم زنده بکند. به شفاعت اون عزیزان ما را بیامرزد. خدایا ای صاحب نعمتها و نعمتها، دعایم را قبول بفرما. تو مهربان ترین و رحیم ترین هستی. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را همیشه پیش خود نگه دارید.
به زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فکر کنید که قریش در همه جبهه ها دست به فساد زدند و کافران برای کشتن پیامبر اکرم توطئه‌ای کردند. این دوران سخت‌ترین زمان بود. در چنین روزگار نحوه ادای عهد دوستی حضرت ابوبکر صدیق که نمونه بی‌نظیر در جهان ماست. چنین قدرت و مقاومتی بدون ایمان غیر ممکن است. همه شما که اکنون در مقابل من نشستید باید فکر کنید که امروز آزمایشی از این نوع بر شما اتفاق بیفتد. چند نفر از شما در کنار من میستید؟ آیا مثلا اگر دولت شروع به تحقیق یکی از افرادی کند که به من بیعت کردند، چند نفر از شما شجاعانه میگویند که جزو پیروان من هستند؟ میدانم که برخی از شما دست و پاچه میشوند و بلا فاصله به فکر اموال و خویشاوندان خود میافتند و این که چگونه باید از آنها جدا شوند. میفرمایند ایستادن در هنگام سختی نشانه کسانی اند که در ایمان صادق هستند. از این رو تا انسان عملا ایمان را در خود تلقی نکند به هیچ چیز نمیتوان برسد. به هیچ چیز نمیتوان رسید، زیرا تا آن زمان عذرهای انسان پایانی ندارد. وقتی مردم واقعا با یک محاکمه روبرو میشوند، تعداد کمی هستند که ثابت کنند شاگردان مسیح او را رها کردند و در آخرین ساعات زندگی که با بدبختی مواجه شد گریختند و حتی برخی او را لعنت کردند. سپس می‌فرمایند خلاصه این که حقیقت و صداقت ابوبکر در زمانی آشکار شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در محاصره ضاربان خود قرار داشتند. اگرچه برخی از آنها بر این عقیده بودند که او صرفاً باید از مکه تبعید شود، اما بیشتر آنها در واقع به دنبال پایان دادن به زندگی او بودند. در آن ساعت بود که حضرت ابوبکر اخلاص و وفاداری خود را نشان دادند که تا آخر زمان سرمشق خواهد بود. در این ساعت تلاش خود انتخاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حجتی قوی در جهت تعالی و وفاداری عالی حضرت ابوبکر رضی الله عنه است. به عنوان مثال اگر نایب السلطنه هند کسی را برای یک کار مهم انتخاب بکند، نظر نایب السلطنه بهتر و عاقلانه تر از مثلا یک نگهبان محلی است. بنابراین باید پذیرفت که انتخاب نایب السلطنه در هر صورت مناسب تر است، زیرا حکومت او را نایب حاکم قرار داد و به وفاداری و دوراندیشی و تجربه او اعتماد کرده است. پس از آن است که دولت افسار قدرت را به او سپرد. بنابراین نادیده گرفتن مدیریت مؤثر و قضاوت صحیح نایب السلطنه با نادیده گرفتن انتخاب یک نگهبان معمولی صحیح تر است. انتخاب پیامبر اکرم نیز چنین است. در آن زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم 70 یا 80 اصحاب داشتند و حتی حضرت علی را نیز همراه او بود. اما پیامبر اکرم از میان همه اینها کسی که جز حضرت ابوبکر برگزید راز در این چیست؟ واقعیت این است که یک پیامبر به چشم خدای متعال می‌بیند و بصیرت او از خدای متعال است. لذا خداوند متعال با رؤیت و وحی به پیامبر اکرم خبر داده بود که بهترین و مناسبترین فرد برای این امر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه هستند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه در این ساعت سخت با پیامبر اکرم همراهی کردند. این زمان محاکمه خطرناک بود. می‌فرمایند بنابراین حضرت ابوبکر صدیق در کنار پیامبر اکرم ایستادن و از او حمایت کامل کردند و چون به غاری معروف به غار ثور رسیدن هر دو به غار پناه بردند. کافران خبیثی که برای آزار به پیامبر اکرم توطئه کرده بودند در جستجوی خود به این غار هدایت شدند. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه به پیامبر اکرم فرمودند اکنون اینها بر ما هستند، به نزدیک ما رسیدند و هر یک از آنها اگر اندکی به پایین نگاه بکند ما را ببیند و دستگیر میشویم. این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند لا تحزن ان الله معنا، یعنی نترسید که خدای متعال با ماست. به این سخنان فکر کنید. پیامبر اکرم به حضرت ابوبکر صدیق ملحق می شود و می فرمایند لا تحزن ان الله معنا. لغت عربی معنایی به هر دوی آنها اشاره دارد، یعنی با تو و با من. خداوند متعال پیامبر اکرم را در هر یک طرف و حضرت ابوبکر صدیق را در طرف دیگر قرار دادند. ترازو دو قسمت است و خداوند متعال پیامبر اکرم را یک طرف و حضرت ابوبکر را طرف دیگر قرار داده است. در آن زمان هر دو
در محاکمه بودند، زیرا در این برهه از زمان بود که اساس اسلام را یا قرار بود محفوظ بماند یا به پایان برسد. دشمن در دهانه غار ایستاده بودند و نظرات مختلفی مطرح شد. برخی میگفتند غار را باید جستجو کرد زیرا رد پاها به غار ختم میشد و برخی دیگر اشاره میکردند که غیر ممکن است که فردی از اینجا بگذرد و وارد غار شود، زیرا عنکبوت در دهانه غار تار بافته است. کبوتری تخمهایش را گذاشته بود. این بحثا از درون غار شنیده میشد. پیامبر اکرم نیز به وضوح میشنیدند. در این حالت دشمن آمده بود تا هر دو را بکشد و با نیروی بی‌نظیر برای انجام وظیفه راه افتاده بود. اما فقط به شجاعت قابل توجه پیامبر اکرم توجه کنید که به دوست واقعی خود می‌فرمایند لا تحزن ان الله معنا. این سخنان آشکار نشان می‌دهند که پیامبر اکرم عبارت مذکور را با زبان بیان کرده است، زیرا این سخنان فقط با صدا قابل بیان است، نه با زبان اشاره. دشمن بیرون استاده بود و با هم مشورت میکرد. در داخل غار هم خادم و هم ارباب مشغول گفتمان هستند. پیامبر اکرم از شنیدن صدای او نگران بود و این دلیل بر ایمان و بصیرت او نسبت به خداوند متعال است. این نشان میدهد که او به وعده های خداوند متعال اعتماد کامل داشت. همین یک مثال به تنهایی برای نشان دادن دلاوری پیامبر اکرم کافی است. علاوه بر روایتی که ذکر شده است، واقعه دیگری نیز بر دلیری ابوبکر صدیق گواهی میدهد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله رحلت فرمودند، حضرت عمر با شمشیر در دست بیرون آمدند و گفتند هر کی بگوید پیامبر اکرم از دنیا رفتند میکشم. ابوبکر صدیق با شجاعت فوق‌العاده‌ای سخن گفتند و بلند شدند و خطبه را ارائه کردند و فرمودند ما محمد الا رسول قد خلت من قبله رسول، یعنی محمد صلی الله علیه و سلم فقط رسول خداوند و تمام پیامبرانی که پیش از او بودند همه از دنیا رفتند. در این بود که احساسات فروکش کرد. پس از این اشاعره عرب مرتد شدند و عایشه رضی الله عنها این دوران حساس را بیان می‌کند و می‌فرماید هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم رحلت فرمودند، عده‌ای از مدعیان دروغین نبوت ظهور کردند، برخی نماز را ترک کردند و اوضاع به کلی تغییر کرد. در این حالت و در این مصیبت پدرم به خلافت رسید و جانشین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شد. پدرم چنان غم و اندوهی داشت که اگر بر کو فرود می آمد فرو می‌ریخت. حالا فکر کنید کار هیچ انسان معمولی نیست که با شهامت و مصمم در هنگام غرق شدن در کوههای غم و اندوه سوار بیستد. این استقامت مستلزم عشق به حق و صداقت است و این صدیق معروف به ابوبکر که این صفت را نشان داد برای هیچ شخص دیگری غیر ممکن بود که با این خطرات مقابله بکند. در آن زمان همه اصحاب حضور داشتند، اما یک نفر از آنان نگفت که سزاوارتر به منصب خلافت هستند، زیرا می دیدند که آتشی در اطرافشان شعله ور است. چه کسی می توانست حاضر باشد خود را در این آتش بندازد؟ در این شرایط حضرت عمر خود را دراز کرد و با حضرت ابوبکر عنه رضی الله عنه بیعت کرد و پس از آن همه یکی پس از دیگری نیز بیعت کردند. مسیلمه لشکری 100,000 نفری داشت و یک ایدئولوژی مذهبی تدریس می‌کرد که آنها را از شریعت الهی حذف کند. وقتی مردم تعلیم عدم انطباق او را می‌دیدند به تعداد زیادی وارد دین او می‌شدند. اما خداوند متعال به وضوح نشان داد که حضرت ابوبکر رضی الله عنه و سختی‌های او را آسان کرد. می‌فرمایند به نظر من هیچ کس نمی‌تواند مسلمان واقعی باشد مگر این که اوصاف و صفات ابوبکر و عمر و عثمان و علی و رضوان الله علیهم را داشته باشد. آنها این دنیا را دوست نداشتند و در عوض خود کاملا در خدمت خدا قرار داده بودند. به نام خدا سوگند، صدیق مردی بود که خداوند به او ردای ممتازی عطا فرموده بود. خداوند خود شاهد است که ابوبکر از برگزیدگان او بود. او را ستود و گفت که او مردی است که جدایی از نزدیکترین افراد را تحمل می کند، اما طاقت جدایی از برگزیده خدا را ندارد. حضرت ابوبکر بر مولای خود مقدم داشت و با شتاب به سوی او آمد و با خوشحالی هر سختی را تحمل کرد و از همه امیال باطنی فاصله گرفت. هنگامی که رسول خدا از او خواست که در هجرت با او همراهی کند، حتی لحظه‌ای درنگ نکرد. هنگامی که اهالیان مکه تصمیم گرفتند که پیامبر اکرم را از خانه بیرون کنند، نزد ابوبکر آمد و گفت به من امر شده است که با تو هجرت بکنم، باید با هم این مکان را ترک کنیم. صدیق با شنیدن این سخن خدا را شکر کرد که او را به عنوان همنشین پیامبر اکرم در این زمان خطرناک انتخاب کردند.
در واقع او منتظر فرصتی بود که در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باشد و بالاخره آن لحظه فرا رسید. او در کنار استادش ایستاد، هر سختی را تحمل کرد و از توطئه قاتلان نترسید. برتری او حقیقتی است که با احکام روشن و آیات آشکار ثابت می شود. در واقع همه شواهد حاکی از برتری اوست. در مورد راستگوی او مانند روز روشن است. او با جدیت به دنبال نعمتهای آخرت بود و لذتهای دنیا را رها کرده بود. هیچ کس بعد از او نمیتواند امیدوار باشد که با ویژگی‌های عالی او برابری کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اگر تعجب می‌کنید که چرا خداوند او را برای راه اندازی نظام خلافت برگزید و حکمت الهی در پس این کار چیست، باید به خاطر داشته باشید که خداوند دید که صدیق چگونه به رسول خدا ایمان آورده است. قلبی صمیمانه در زمانی که هیچ کس از قوم او اسلام را نپذیرفته بود، دید که چگونه در کنار پیامبر خدا ایستاد در حالی که تنها بود و با طوفان آزار و اذیت روبرو بود. صدیق پس از پذیرش اسلام با انواع آزار و اذیت ملت، خانواده، قبیله و دوستان خود مواجه شد. او در راه خدا مورد آزار و اذیت قرار گرفت و مانند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از خانه بیرون رانده شد. او نه تنها با آزار و شکنجه شدید دشمنان روبرو شد، بلکه از عزیزترین افراد نیز مورد توهین قرار گرفت. با این حال با جان و مال خود در راه خدا جهاد کرد و زندگی ریاضتی را برگزید، هرچند که به آسانی و آسایش خو گرفته بود. او رانده شد. او در راه خدا مورد اذیت و آزار قرار گرفت. اموال خود را در راه خدا فدا کرد و دارایی خود را با زندگی پر از سختی و فقر معامله کرد. از این رو خداوند می‌خواست او را به خاطر تمام رنج‌هایی که در آن روزها متحمل شده بود پاداش بدهد و چیزی بسیار بهتر از آنچه که به سرعت ترک کرده بود به او عطا کند و به خاطر تلاش‌هایی که در طلب رضای خدا انجام داده بود پاداش بدهد. همانا خداوند هرگز پاداش نیکوکاران را دست نمی‌دهد. پس پروردگارش ردای خلافت را به او عطا کرد و نام او را برافراشت. پروردگارش غم و اندوه او را برطرف کرد و به برکت و فضلش مقامش را بالا برد و او را امیر مؤمنان قرار داد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اعتقاد به صدیق اکبر رضی الله عنه، حضرت فاروق عمر رضی الله عنه، حضرت ذوالنورین رضی الله عنه، حضرت علی مرتضی رضی الله عنه متولیان دین بودند. از نظر اسلام ابوبکر رضی الله عنه ظهور دوم آدم بودند. به همین ترتیب اگر حضرت عمر فاروق و حضرت عثمان رضی الله عنه در امانتی که به آنها داده شد اخلاص نمی کردند، نمی توانستیم حتی یک آیه از قرآن را جانب خداوند متعال تقدیم و مطرح بکنیم. یه جای دیگر می فرمایند حضرت ابوبکر برای اسلام آدم دومند. حتی در آن عصر مسیلمه مردم را بر تعلیم جمع کرده بود که آنها را شریعت الهی دور کند. در چنین زمانه‌ای بود که حضرت ابوبکر به خلافت رسیدند و هر کس می تواند تصور بکند که در چنین مقطعی چه مشکلاتی پیش می آمد. اگر حضرت ابوبکر قوی دل نبودند و ایمان شبیه به ایمان رسول الله صلی الله علیه و سلم نبود، بی‌مناک می شدند، می ترسیدند و این امر می توانست فاجعه‌ای باشد. اما حضرت ابوبکر صدیق شباهت به پیامبر صلی الله علیه و سلم داشتند. افزون بر این اخلاق پیامبر اکرم در شخصیت آن حضرت تأثیر عمیقی بر جای گذاشته بود و قلبش از نور یقین کنده بود. از این رو نمونه از شجاعت و استقامت را به نمایش گذاشت.
پس از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بی‌نظیرش ابو بکر رضی الله عنه مرگی را به جان اسلام آورد. این موضوعی است که نیازی به بحث طولانی ندارد، فقط وقایع آن در دوران مطالعه کنید و سپس خدماتی که ابوبکر برای انجام داد بسنجید. به راستی به شما میگویم که ابوبکر آدم دومی برای اسلام بود. من یقین دارم که بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اگر شخص ابوبکر صدیق در اسلام نبود ابوبکر صدیق به ما لطف فراوانی کرد که اسلام را بار دیگر برپا کرد. او با قدرت ایمان خود همه شورشیان را به حساب آورد و صلح را برقرار کرد. خداوند متعال فرمود و وعده داده بود که به دست خلیفه واقعی صلح خواهد آورد و این نبوت در خلافت حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه محقق شد. آسمان و زمین نیز این را گواهی می‌دهند. سپس می‌فرمایند پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هزاران نفر مرتد شدند. هرچند شریعت در اثر ایشان کامل شده بود، ارتداد به حدی رسید که فقط در 2 مسجد نماز می‌خواندند و به غیر از آنها در مسجدی نبود که در آن نماز خوانده شود. در مورد این افراد بود که خداوند متعال فرموده است بگو هنوز ایمان نیاوردید، بلکه بگویید ما اسلام را پذیرفتیم. با این حال خداوند متعال اسلام را بار دیگر به وسیله ابوبکر صدیق رضی الله عنه استوار کرد و به این ترتیب او قیام دوم حضرت آدم موعود علیه السلام بودند. به نظر من بعد از پیامبر اکرم بیشترین لطف را به امت حضرت ابوبکر رضی الله عنه کردند، زیرا در زمان ایشان 4 مدعی نبوت بودند. مسیلمه 100,000 نفر پیرو جمع کرده بود در حالی که پیامبر مسلمانان از دنیا رفته بود. با وجود تمام این مشکلات اسلام بر پایه های خود ثابت قدم ماند. پس از استقرار کامل این ردایی به حضرت عمر داده شد و توانست آن را گسترش داد تا جایی که اسلام را با دیه نشینان ساکن در روستایی به شام و درهای امپراتوری بیزانس گسترش یافت و این سرزمین را به دست مسلمانان در آمد. آزمایش حضرت ابوبکر رضی الله عنه شده کسی دیگر آن آزمایش را ندید. حضرت مسیح موعود اسلام می‌فرمایند کسی که در راه خداوند متعال خواری کند سرانجام رستگار و به عزت و عظمت راسته شده است. به ماجرای ابوبکر، به واقعی ابوبکر بنگرید. اولین کسی بود که ذلت را برای خود پذیرفت و اولین کسی بود که جانشین پیامبر اکرم شد. سپس می‌فرمایند شواهد زنده بودن آن مردمی که در راه خدا کشته شدند در جهان پراکنده است. آیا کم بودی در چنین نمونه‌ها یا گزارش‌هایی وجود دارد؟ مورد حضرت ابوبکر رضی الله عنه را مشاهده کنید. او بیشترین بخشش را در راه خدا داد و بیشترین بخشش را دریافت کرد و بدین ترتیب اولین خلیفه در اسلام حضرت ابوبکر رضی الله عنه بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند شاید بسیاری از مردم فکر بکنند که با تسلیم شدن در برابر خدا خود را نابود می‌کنیم، اما این از جانب آنها تردید است. هیچ کس این کار را انجام بدهد نابود نمی‌شود. به ماجرای حضرت ابوبکر رضی الله عنه نگاه بکنید. او همه چیز را رها کرد اما اولین کسی بود که بر تخت نشست. سپس می‌فرمایند در تبیین وسعت معنای این برهان آگاه باشید که خداوند متعال در این آیت به مردان و زنان مسلمانان وعده داده است که برخی از مؤمنان از میان آنان را خلفا انتخاب می‌کند. لطف و رحمت او و این که ترس را از دل‌هایشان دور می‌کند و امنیت و آرامش را جایگزین آن می‌کند. این وعده فقط در خلافت صدیق اکبر به طور کامل محقق شدند. هر عالمی می‌داند که دوران خلافت او دوران بیم و مصیبت بوده است. پس از رحلت رسول صلی الله علیه و سلم مصیبت‌های بیشماری بر اسلام وارد شد. می‌فرمایند بسیاری از منافقان مرتد شدند و بر دشمنی خود با اسلام افزودند. برخی از شیادان ادعای نبوت کردند و بسیاری از بادیه نشینان به آنها پیوستند. کار چنان پیش رفت که حدود 100,000 نفر جاهل و فاسق به پیروی از مسیلمه پرداختند.
فتنه ها و مصیبت ها پدید آمد و مؤمنان سخت متدلل شدند. همه مورد آزمایش قرار گرفتند و موقعیت های وحشتناکی پدید آمد. مؤمنان چنان مضطرب بودند که گویا اخگرهای دلشان را می سوزاندند یا با چاقو تیکه تیکه می کردند. گاه به خاطر جدا شدن از خیرالبره‌ی اشک می ریختند. بهترین آفریدگان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و گه برای فسادی که آتشی فراگیر شده بود می گریختند. عدم وجود صلح آشکار بود. بدکاران مانند الفای هرزی که از پلیدی رویدند تعدادشان زیاد شد. دلهای مؤمنان پر از وحشت و اندوه بود. در این هنگام ابوبکر به حاکمیت و خلیفه خاتم النبیین خاتم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم منصوب شد. وقتی رفتار منافقان و کافران و مرتدان را دید غم و اندوه او را فرا گرفت. اشک از چشمانش مانند باران شدید سرازیر شد و از خدا خواست که اسلام و مسلمین را نجات بدهد تا اینکه یاری خداوند فرا رسید و پیامبران دروغین کشته شدند و مرتدان هلاک شدند. پس از آن بود که بی نظمی از بین رفت و مصیبت ها ناپدید شد. همه موانع به خاک تبدیل شدند. حکم صادر شده بود و خلافت برپا شده بود. خدا مؤمنان را از بلاها نجات داد و حالت ترس را به حالت آرامش و امنیت تبدیل کرد. دینشان را برایشان برپا کرد و جهانیان را بر حق استوار ساخت. تبهکاران را رسوا ساخت. خداوند به وعده خود وفا کرد و بنده خود صدیق را یاری کرد و فاسقان را و ستمکاران را هلاک کرد. او در دل کافران وحشت ایجاد کرد. آنها شکست خوردند و از این رو عقب نشینی کردند و توبه کردند. چون این بود وعده خداوند متعال. او به راستی راستگوترین است. بنگرید که چگونه وعده خلافت به همه متقاضیات و نشانه هایش در حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه محقق شدند. سپس می‌فرمایند تفکر کنید که مسلمانان در زمان خلیفه شدن او در چه وضعیتی قرار گرفتند و اینکه اسلام تقریبا گرفتار بلاها شد، اما خداوند آن را دوباره برتری بخشید و از گودال فنا نجات یافت. مدعیان دروغین نبوت عاقبتی خار کننده و دردناک داشتند. مرتدین مانند وحوش هلاک شدند. سپس می‌فرمایند خداوند مسلمانان را به جای ترسی که تقریبا مثل مرده ها رها کرده بود امنیت داد. مسلمانان پس از دفع این بلا خوشحال شدند. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را تبریک گفتند و با خوشحالی از ایشان استقبال کردند. او را تکریم کردند و او را فردی مبارک دانستند. آنها به او به عنوان کسی که مانند پیامبران از حمایت الهی برخوردار است می نگریستند. همه اینها به خاطر صدق و صدیق و ایمان عمیق او به خدا بود. سپس در رابطه با وضعیت اسلام پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ذکر صفات حضرت ابوبکر رضی الله عنه می‌فرمایند او پیامبر نبود بلکه دارای قوه نبوی بود. به خاطر صداقت و اخلاص او بود که بار دیگر باغ اسلام رونق گرفت و پس از اصابت تیرهای بدبختی شکوه و عظمت آن باز گردانده شد. انبوه گلهایش بار دیگر شکوفا شدند و شاخه‌هایش تراوت خود را باز یافتند. اولا اسلام مانند جنازه‌ای بود که بر او ناله می‌کردند یا تشنه‌ای بود که راه خود را در بیابان گم کرده بود. از ضربات بدبختی خون می آمد. مانند حیوانی بود که بدنش را تکه تکه کرده بودند، یا فردی خسته که از درد ناله می کرد، یا آفتاب سوخته بود. اما خداوند به نجاتش آمد و او را از این همه مصیبت نجات داد و از همه بلاها رهایی بخشید. خداوند با کمک معجزه عصای خود اسلام را بسیار یاری کرد تا جایی که بعد از این که تقریبا از هم پاشید به خاک ریخته شد، بر سایر ملل برتری و قدرت یافت. زبان منافقان خاموش شد و چهره های مؤمنان همچون ماه درخشان بود. هر روحی مملو از حمد و ثنای الهی و سپاس خالصانه از صدیق اکبر رضی الله عنه بود. سپس می‌فرمایند حضرت ابوبکر رضی الله عنه اسلام را مانند دیواری یافت که بر اثر هجوم خرابکاران در آستانه فرو ریختن بود، ولی خداوند به دست او آن را به دیجی تسخیر ناپذیر تبدیل کرد که از دیوارهای آهنین ساخته شده بود و لشکر وظیفه‌ای از آن محافظت کرد.
آیا عنصری از شک و تردید در این موضوع پدید میکنید؟ پیدا میکنید؟ آیا میتوانید به شخص دیگری اشاره کنید که این پیشگویی میتواند در مورد او صدق کند؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند او ابوبکر رضی الله عنه از کمال علم برخوردار بود. او ذاتی حلیم و دلسوز بود. او در ردای تواضع و فروتنی زندگی کرد. بخشش، مهربانی و شفقت از ویژگی های او بود. از پیشانی نورانیش شناخته شد. او به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دل بستگی عمیقی داشت و روحش با روح بهترین مخلوقات پیوند خورده بود. اطراف او را همان نوری فرا گرفته بود که به استادش محبوب پروردگار عطا شده بود. نور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و نعمتهای بزرگ او را فرا گرفت و در فهم قرآن و عشق به امیر رسول و سربلندی بشریت از همه مردم متمایز بود. هنگامی که زندگی آخرت و لطایف الهی بر او آشکار شدند، تمام تعلقات دنیاوی و جسمانی را رها کرد و چهره محبوب خود را به دست آورد و به خاطر خواستگار از همه اهداف دست کشید. همه ناخالصی های دنیاوی را کنار زد و رنگ پروردگار یگانه به خود گرفت و کاملا تسلیم خواسته پروردگار جهانیان شد. هنگامی که محبت خداوند جسم و جانش را اشباع کرد و تأثیر و نور آن را در گفتار و کردارش آشکار شد، صدیق نام گرفت. او با دانش تازه و عمیق توسط بهترین بخشندگان سرمایه گذاری شد. راستگوی سرشت و خصلت ثابت او شد و آثار آن در فعل و گفتار و حرکت و استراحت و جسم و جان او جلوه گر شد. او از کسانی بود که پروردگار آسمان ها و زمین به او نعمت داده بود. شکی نیست که او الگوی جامع تعلیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. او پیشوای صاحبان فضل و کمال بود. شکی نیست که او الگوی جامع تعلیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. او پیشوای صاحبان فضل و کمال و برخورداری از خصوصیات پیامبران بود. پس می‌فرمایند هیچ یک از این جملات را مبالغه تلقی نکنید یا فکر نکنید که آنها را به دلیل جانبداری میگویم یا برخی از ایرادها را نادیده میگیرم یا به عنوان ریزش عشق میگویم. واقعیت این است که این سخنان بر اساس حقیقتی است که پروردگار عزیز برای من آشکار کرده است. در ذات او رضی الله عنه این بود که تمام توکلش بر پروردگارش بود و به اسباب و امکانات بدنی اهمیت نمیداد. او در هر امری مانند سایه پیامبر و مولای ما صلی الله علیه و سلم بود. او رابطه طولانی با بهترین های بشر داشت. از این رو با عنایات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم توانست به چیزی برسد که دیگران حتی در این چند سال نتوانستند به آن دست بیابند. بدانید که عنایت خداوند به دلیلی بر مردم نازل می شود. این عمل ابدی خداوند است. اگر خداوند هیچ گونه قرابتی با دوستان و برگزیدگانش به کسی نداده است، چون این کسی در نظیر او بدبخت‌تر است. خوشبخت کسی است که تمام صفات حبیب خدا را بر اندازه‌ای در خود جذب کرد که در گفتار و کردار و سیره خود منعکس شود. از سوی دیگر بدبختان حتی نمی‌توانند کمال آن افراد را درک کنند، همانطور که نابینایان نمی‌توانند رنگ‌ها یا اشکال را تصور کنند. آنها جز مظاهر خشم و عظمت خداوند را نمی بینند، زیرا ذاتاً نمی توانند نشانه های لطف و رحمت او را ببینند. آنها نمی توانند بوی عشق یا صمیمیت یا محبت یا دوستی یا لذت را استشمام بکنند، زیرا پر از تاریکی هستند. یعنی کسانی که از نظر روحی نابینا هستند. پس چگونه می توانند نور برکت را دریافت کنند؟ روح چنین شخصی مانند امواج طوفان به لرزه در می آید و اشتیاق او را از دیدن حقیقت باز می دارد. از این رو مانند خوشبختان به دنبال علم نیست و اما صدیق همواره در طلب علو درجات خداوند و چشم دوختن به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود. پس او سزاوارترین
صفات نبوت و شایسته ترین جانشینی برای بهترین مردم بود. او با رهبر خود یکی بود و همیشه با او همسو بود. او در تمام اخلاق والی خود و در سیر و سلوک و ترک معاشرات و امیال نفسانی مظهر مولای خود بود، آنقدر که حتی در هنگام حمله شیرها و نیزه ها تزلزل نکرد. او هرگز در برابر هیچ مصیبت، ارعاب، سرزنش یا اهانتی تزلزل نکرد. جوهره روحش صداقت و پاکی و استواری و درستی بود، به گونه‌ای که حتی اگر همه دنیا مرتد شوند اهمیت نمیداد و به عقب بر نمیگشت، بلکه به حرکت خود ادامه میداد. این شخصیت حضرت ابوبکر رضی الله عنه کاملا غرق در محبت خداوند متعال و رسولش بود. روایات حضرت ابوبکر رضی الله عنه آخرین از سلسله صحابی بدری بود که اکنون به پایان رسیده است. جزئیات بیشتری از صحابی که در ابتدا ذکر شد به دست آمده است و اگر فرصتی باشد در آینده نیز نقل می شوند، ولی در هنگام انتشار خطبه های اصحاب بدری این جزئیات اضافه خواهند شد. خداوند متعال به ما توفیق بدهد که از این اصحاب الگو بگیریم و آنها مانند ستارگان آسمان مایه هدایت ما باشند و ما نیز برای رسیدن به معیارهایی که آنها پیش از ما قرار دادند تلاش بکنیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.